آموزش کلمه امتحان در 3 زبان انگلیسی، فارسی، اردو. My exams start tomorrow. از فردا امتحانات من شروع می شوند. कल से मेरे इम्तिहान शुरू हो रहे हैं. My exams end in a month. امتحانات من 1 ماه بعد تمام می شوند. मेरे इम्तिहान 1 महीने तक ख़त्म हो जाएंगे. My exams were very difficult. امتحانات من خیلی سخت بود. मेरे इम्तिहानात बहुत मुश्किल थे. امیدوارم که از آموزش‌های کوتاه ما خوشتون اومده باشه. برای دریافت دروس بیشتر و تخصصی‌تر به کانال مراجعه فرمایید.